صبر کن. قبل از اینکه رد شی، قبل از اینکه صفحه رو ببندی، قبل از اینکه اون صدای توی سرت بگه اینم یه ویدیوی تکراری دیگه است، ازت میخوام یه لحظه گوش بدی. چیزی که میخوام امروز باهات در میون بذارم باورهای خیلی ها رو زیر و رو کرده. این همون حقیقتیه که آدمای ثروتمند رو وادار کرده داراییشون رو ببخشن و از تاجرای بزرگ راهبای آروم ساخته. این فقط یه حقیقته، یک ایده. اما وقتی درکش کنی، منظورم اینه که با تمام وجودت درکش کنی، دیگه محاله بتونی مثل قبل زندگی کنی. فقط یه چیزی ازت میخوام، تا آخرش با من بمون. چون ته این ویدیو قراره یه تمرین بهت بدم، یه تکنیک ساده و قدیمی که فقط ظرف چند روز واقعیت زندگیت رو تغییر میده. نه چند ماه، نه چند سال، چند روز. اما این تکنیک فقط وقتی کار میکنه که حرفای قبلش رو عمیقاً فهمیده باشی. پس آروم بگیر، حواس پرتی ها رو خاموش کن و بیا شروع کنیم. اگه کانال بیدارگر تا حالا تونسته حرفی بزنی که ته دلت لرزیده، اگه حتی یه لحظه باعث شده مکس کنی و جور دیگه‌ای فکر کنی، همین الان دکمه سابسکرایب و اون زنگوله رو بزن. نه برای من، برای خودت، تا در بعدی که باز میشه تو رو پیدا کنه. حالا بیا بریم جایی که خیلیا میترسن واردش بشن. فصل اول، دروغی که باورش کردی. به دروغ گفتن. پدر و مادرت مقصر نبودن، اونام نمیدونستن. معلماتم همینطور. جامعه‌ام فقط مجموعه‌ای از آدماست که همشون یه باور اشتباه دارن. دروغ اینه: تو ناقصی و یه چیزی بیرون از تو وجود داره که کاملت میکنه. بهش فکر کن. هر تبلیغی که تا حالا دیدی روی همین دروغ ساخته شده. هر فیلم عاشقانه‌ای که دیدی همین دروغ بوده با موسیقی متن قشنگ. کتاب‌های موفقیت که قول میدن نسخه بهتری از تو بسازن، همین دروغ با فونت متفاوت. شغل خوب بگیر، همسر پیدا کن، خونه بخر، لاغر شو. اون وقت، تازه اون وقت خوشبخت میشی. و برای همین تو شروع میکنی به دویدن. خدای من، چقدر ما میدویم. دنبال رابطه میدوی، انگار قلبت بهش بنده، چون بهت گفتن که بنده. دنبال پول میدوی مثل اکسیژن، چون یه جایی تو مسیر بهت القا شده که بی پولی یعنی شکست. دنبال تایید دیگران میدوی. لایک ها و کامنت ها رو چک میکنی مثل موش آزمایشگاهی که دکمه رو فشار میده تا یه ذره حس خوب بگیره. ولی یه چیزی هست که هیچ کس بهت نمیگه. این دویدن خود تله است. بذار داستان یه مسافر رو برات بگم. تصورش کن. نه تو گذشته های دور، همین الان، امروز داره توی بیابونی راه میره. شاید بیابون شنماسه نباشه، شاید بیابون تنهایی باشه، بیابون خستگی، بیابون اون اضطرابی که ساعت 3 صبح سراغت میاد و نمیذاره بخوابی. این مسافر تشنه است، کلافه است. از دور یه سراب میبینه، یه واحد زیبا، درخشان، که قول میده همه تشنگیش رو برطرف کنه. پس شروع میکنه به دویدن سمتش، تندتر، محکمتر. پاهاش میسوزه، نفسش بند میاد، ولی اون واحد حرکت میکنه. همیشه چند قدم اون برتره. همیشه تقریبا رسیدی ولی هیچ وقت نمیرسی. این زندگی توه، این زندگی منه، این وضعیت انسان بودنه. وقتی چیزی که میخوام بگم رو نفهمیده باشیم، ولی بعد یه چیزی میشکنه. نه روح مسافر، یه چیز دیگه، یه چیز عمیق‌تر. مسافر روی زمین میفته، نه از رو ضعف، بلکه از روی حکمت. دیگه نمیدوه، روی شنها میشینه. اون نیاز وحشتناک برای رسیدن به اون سراب رو رها میکنه و تو سکوتی که بعدش میاد صداش رو میشنوه. صدای آب، شرشر آب، درست پشت سرش. چشمه هیچ وقت جلوتر نبود، همیشه اینجا بود.
فقط چون داشت میدوید نمیتونست ببیندش. مولانا که کلامش از قرون پیش زنده است این رو خوب فهمیده بود. اون میگفت هرچه را که میجویی از تو میگریزد، اما اگر در جای صبر خود بنشینی آنچه نیاز داری به سویت جاری میشود. تو ذهنت مرورش کن. چیزی که دنبالش میدویی داره ازت فرار میکنه. چیزی که میخوای به زور بگیریش از لای انگشتات لیز میخوره. هرچی محکمتر مشت کنی سریعتر از دستش میدی. ولی وقتی بایستی، وقتی واقعا و عمیقاً بایستی، هر چیزی که همیشه میخواستی شروع میکنه به سمتت اومدن. میدونم الان چی تو سرته. میگی این حرفا قشنگ رفیق، ولی من اجاره خونه دارم، قلبم شکسته، زندگیم داره از هم میپاشه، نمیتونم همینجوری وایسم. با من باش، چون این راجب تنبلی یا بیخیالی نیست، این راجب یه قدرت خیلی بزرگتره. فصل دوم، فیزیک رها کردن. اینجا چیزیه که نگاهت رو به همه چیز عوض میکنه. جهان هستی طبق قانونی کار میکنه که فیزیک کوانتوم تازه داره میفهمدش، ولی عرفای ما هزاران سال پیش میدونستن انرژی به باز بودن پاسخ میده، نه به زور. به خوابیدن فکر کن. تا حالا سعی کردی به زور بخوابی؟ چی میشه؟ دراز میکشی، کلافه‌ای، چشمات بازه، تقلا میکنی که بیهوش بشی. ولی لحظه‌ای که تسلیم میشی چی؟ لحظه‌ای که دست از تلاش بر میداری و فقط خودت رو رها میکنی، خواب تو رو بغل میکنه. راحت، بدون هیچ زوری. یا وقتی میخوای یه اسمی رو یادت بیاد، نوک زبونته، زور میزنی، فشار میاری و اون اسم ازت فرار میکنه. ولی 2 ساعت بعد وقتی کاملا بیخیالش شدی، یهو میاد تو ذهنت، خود به خود. انگار منتظر بود تو از سر راه خودت بری کنار. این تصادف نیست. همه چیز همینطوری کار میکنه. لاوتسه 2500 سال پیش گفت اگر میخواهی پرشوی اجازه بده که خالی باشی. حالا میخوام یه نکته حیاتی رو بفهمی. این به معنی دست کشیدن از زندگی نیست. این به معنی بیخیال شدن رویاهات نیست. این به معنی نشستن تو غار و منتظر معجزه موندن نیست. این یعنی رها کردن اون چنگال سفتی که انداختی دور نتیجه. همین الان به دستات نگاه کن. جدی میگم، نگاهشون کن. حالا مشتشون کن. محکم، محکمتر. تنشو حس کن. این دقیقاً جوریه که ما زندگی میکنیم. مشت کرده، منقبض، چسبیدیم به چیزایی که داریم و چنگ میزنیم واسه چیزایی که نداریم. ولی یه حقیقت ساده هست که همیشه یادمون میره. با مشت بسته نمیتونی چیزی بگیری. نمیتونی وقتی دستت مشت هدیه بگیری. نمیتونی وقتی سفت چسبیدی به چیزی زندگی رو بدل کنی. نمیتونی بذاری نور وارد بشه وقتی داری کنترل همه چیز رو با فشار نگه میداری. حالا دستات رو باز کن. تفاوت رو حس کن. اون رهایی رو. اون فضا رو. این حس واقعی تسلیم هست. تسلیم به معنی باختن نیست. تسلیم یعنی آزادی. بودا خیلی ساده گفت. ریشه رنج دلبستگیه. دقت کن، نگفت خواستن، گفت دلبستگی. تو میتونی بخوای، میتونی تلاش کنی، میتونی با شوق حرکت کنی، ولی لحظه‌ای که آرامش خودت رو گره میزنی به نتیجه، لحظه‌ای که میگی من حالم خوب نمیشه مگه اینکه فلان اتفاق بیفته، همون لحظه قدرتت رو دادی به چیزی بیرون از خودت. و جهان این فشار رو حس میکنه و واکنشش اینه که همون چیزی که میخوای رو درست دور از دسترس نگه داره. بذار یه تجربه شخصی بگم. زمانی بود که یه چیزی رو با تمام وجودم میخواستم. اسمش رو نمیارم. تو هم نسخه خودت رو داری. هممون داریم. نقشه کشیدم، تجسم کردم، التماس کائنات کردم، هر کاری که کتاب‌ها گفته بودن کردم و هیچی نشد. هرچی بیشتر هل دادم اون بیشتر عقب رفت. تا اینکه یه شب بریدم. نه با سر و صدا، خیلی آروم، تو تاریکی. بلند گفتم من دیگه نمی جنگم تا این اتفاق بیفته. هر چیزی که سهم منه من رو پیدا میکنه.
و اگه هم نکرد من زنده میمونم. و رها کردم. من اینکه الکی بگم رها کردم تا نتیجه بگیرم نه، واقعا خسته بودم. دیگه انرژی نداشتم که چنگ بزنم. ظرف چند وقت همه چیز عوض شد. نه به خاطر اینکه جادو کردم، به خاطر اینکه بالاخره من رفتم کنار. فصل 3. زهدان هیچ. حالا میخوایم بریم عمیق‌تر، جایی که اکثر مردم ازش فرار میکنن. میخوایم بریم سراغ خلا، سراغ هیچ. وقتی کلمه هیچ یا خلا رو میشنوی چه حسی داری؟ احتمالاً ترس، تاریکی، پوچی. ولی اگه بهت بگم هیچ واقعاً پوچ نیست، چی؟ اگه بهت بگم خلا در واقع همه چیزه، چی؟ تو تمام سنت‌های عرفانی یه حقیقت تکرار میشه. خالی بودن به معنی نبودن نیست، به معنی حضور بی‌نهایت امکانه. لاوتسه میگفت خلا مثل یه ظرفه، استفاده میشه اما هیچ وقت پر نمیشه، پر از امکانات نامحدوده. به سکوت بین نوت‌های موسیقی فکر کن. بدون اون سکوت ریتمی وجود نداره، ملودی نیست، فقط سر و صداست. اون مکس هست که موسیقی رو میسازه. به فضای خالی توی لیوان فکر کن. لیوان به خاطر دیوارش نیست که به درد میخوره، به خاطر اون فضای خالی توشه که میتونی توش آب بریزی. به فاصله بین افکارت فکر کن. اکثر مردم متوجهش نمیشن چون مشغول فکر کردنن، ولی تو مدیتیشن وقتی فکرها آروم میشن اون رو میبینی. یه فضا، یه آگاهی، یه سکوت بزرگ بین فکر قبلی و فکر بعدی. اون فضا، اون خود واقعی توه. مولانا میگه مگو ما را بدان شهبار نیست، با کریمان کارها دشوار نیست. و جای دیگه میگه هر چیزی که از دست میدی به شکل دیگه برمیگرده. خلأ چیزی رو نابود نمیکنه، تبدیل میکنه. چیزی که میره جا باز میکنه برای چیزی که داره میاد. چیزی که حس میکنی باخته در واقع پاکسازی بوده، ولی تا وقتی که سفت چسبیدی نمیتونی این رو ببینی. فرض کن وسط یه دشت باز ایستادی، بدون دیوار، بدون حصار، فقط فضای بی نهایت. اولش اون من درونت میترسه، دنبال نشونه میگرده، میخواد بدون کجا بره، چی کار کنه. ولی اگه تو اون فضا بمونی یه چیزی تغییر میکنه. میفهمی که گم نشدی، تو آزادی. و تو این آزادی زندگی دقیقاً میدونه کجا پیدات کنه. فصل 4. تمرین. خیلی خوب، رسیدیم. این همون قولی بود که اول ویدیو دادم. تمرینی که همه چیز رو تغییر میده. پیچیده نیست، ابزار خاصی نمیخواد، ولی صداقت میخواد و باید واقعاً انجامش بدی، نه اینکه فقط بشنوی. قدم اول، اسم چیزی که بهش چسبیدی رو بگو. همین الان، تو همین لحظه. به چی انقدر سفت چسبیدی که روحت رو زخمی کرده؟ یه رابطه، یه کینه، یه ترس، تصویری که از خودت داری، یا یه نتیجه‌ای که فکر میکنی باید حتماً بشه وگرنه بدبخت میشی. قضاوتش نکن، فقط اسمش رو ببر. اگه میتونی بلند بگو من چسبیدم به. حس کن کجای بدنت گیر کرده. تو سینت، تو شکمت، تو گلوت. قدم دوم، سوال حقیقت. این سوالیه که گره رو باز میکنه. اگه این رو رها کنم میترسم چه اتفاقی بیفته. با این سوال بشین، ازش فرار نکن. معمولاً زیر اون چنگ زدن ما ترس خوابیده. ترس از تنها موندن، ترس از بی‌ارزش بودن، ترس از اینکه بدون اون چیز نمیدونیم کی هستیم. ترس رو پیدا کن. قدم سوم، تنفس رهاییه. حالا خود تمرین. یه نفس عمیق بکش، ریه‌هات رو کامل پر کن و وقتی بازدم رو میدی بیرون، آروم و کامل تصور کن اون چیزی که بهش چسبیده بودی داره حل میشه، داره شناور میشه و میره، مثل مه، مثل بخار. تو نابودش نمی کنی، داری برش میگردونی به کائنات. داری میگی من انقدر به زندگی اعتماد دارم که دستم رو باز کنم.
این کار رو 3 بار انجام بده. 3 تا نفس، 3 تا رهایی. قدم 4 گشودگی. حالا دستات رو واقعاً باز کن. کف دستا رو به آسمون. این کلمات رو بگو. بلند یا تو دلت. من آماده‌ام تا چیزی که سهم واقعی منه رو بگیرم. نه چیزی که فکر میکنم نیاز دارم. بلکه چیزی که واقعاً مال منه. من اعتماد میکنم. من رها میکنم. من دریافت میکنم. اون باز بودن رو تو سینت حس کن. اون فضایی که ساختی رو حس کن. این تمرینه. 7 روز هر روز صبح این کار رو بکن. فقط چند دقیقه. و ببین چی شروع میکنه به تغییر کردن. نه با زور، نه با کلک زدن، بلکه با همراستا شدن. با تبدیل شدن به کسی که اجازه میده زندگی اتفاق بیفته. جای این که دستور بده چطور اتفاق بیفته. بخش پایانی رازی که جلوی چشم بود. خب رسیدیم به آخرش. به حقیقت ساده تر از اونیه که دلمون میخواد. با بی نیاز شدن همه چیز رو جذب میکنی. نه به خاطر اینکه جادوه، به خاطر اینکه فیزیکه. چون انرژی به فضای باز جواب میده. چون کائنات فقط میتونی دستهایی رو پر کنه که همین الانیش پر نیستن. تو شکسته نیستی. هیچ وقت نبودی. هر چیزی که دنبالش میگشتی تمام این مدت اینجا بوده. درست پشت سرت. منتظر بوده که تو دست از دویدن برداری. چشم واقعیه، ولی باید دست از دنبال کردن سراب برداری تا ببینیش. یه نفس آخر با من بکش. دم و بازدم. تو خود آسمونی. ابرها میان و میرن. فکرها، احساسات، تجربه ها. ولی تو میمونی. وسیع، باز و بدون تغییر. و هر چیزی که زندگی برات کنار گذاشته همین الان تو راهه. فقط باید بذاری برسه. اگه این حرفا جایی رو در درون تو لمس کرد، این رو برای یه نفر که بهش نیاز داره بفرست. ما هیچ وقت نمیدونیم که یه پیام ساده مسیر زندگی یه نفر رو عوض میکنه. سابسکرایب کن، زنگوله رو بزن. کانال بیدارگر فقط محتوا نیست، یه دروازه است. و تا دیدار بعدی دست از دویدن بردار. شروع کن به گرفتن. تو همین الان هم همه چیز رو داری.